جیب میبره برابر کردیم بریم در آلمان در اروپا پارک، بزرگترین شهر بازی کل اروپا. بریم این روز روز تعطیلی، هوام خوبه مناسبه، بریم یک دور بزنیم ببینیم دنیا چی خبر. بچه ایسا کجا روانی؟ کجا روان هستی؟ بریم سمت دشلند، یک چکرهای دشلند رو دهیم. چطور امروز چی؟ یک روزی امروز هوام خیلی خوبه، خیلی خوبه. امروز تعطیلی است امروز دیگه. باش بریم یک چکر سمت آلمان، یک چکرهای آلمان رو دهیم. امروز شایدم احتمال داره که آخرین روزی خوبی پاییزی باشد. از این فرصت ما استفاده کردیم آمدیم آلمان. ممکنه دیگه ماه بعدی نوامبر میشه، یک هفته دیگه نوامبر دیگه، از نوامبر دیگه هوا سرد میشه دیگه، باید صبر کنیم. ممکنه یک سال دیگه طول بکشه، یک تا تابستان باید بهار صبر کنیم تا دوباره هوا کم بهتر بشه. خمال هم یخه کم مثلا سرتر میشه، بلگاه درخت ما تک میکنه. فصل پاییز آره فصل برگ ریزانه دیگه. قیافه مثل رونالدو برزیلی شده بری. بازم ماشین پلیس بود. این روز تعطیلی دیگه، اتوبان آلمان آزاده، خیلی ماشین های اشپورت میاد با سرعت بالا حرکت میکنه. اون سمت فرانکفورت اونجا قدر سمره. آره بعد کنار اتوبان بعض موقع پلیس هم کمین میزنه با دوربینای سرعتگیر. کلی جای اتوبان آلمان که اتوبان آزاد نیست ولی بعض جا لیمیت داره، یک سرعت تا سرعت 120 سیر میتونی حرکت کنی. در این قسمت ها باز پلیس میاد کمین میزنه و کسی که غیر مجاز رانندگی کنه و سریع استوب میکنه و یک جریمه سنگین میذاره کف دستش تا در آینده از این غلط ها نکنه. لامبورگینی اوروس جلوی ما میره، چی هیکلی داره، چی هیبتی داره. نگاهش کنید فقط، واقعا چی ماشینی. ما نزدیک های مرز آلمان و سوئیس هستیم. رئیس کل رو ببینید، رئیس کل. اینو دیده هر کس کلاه سرش به عنوان احترام بر میداره، تزیین میکنه. فاک شت ماشاءالله به این هیکل، به این هیبت، به این اقتدار. اشکال سوبانی موریه او چه؟ جدی؟ توانیش می سوبانی موری موریه دوره موریش می سوبانی. چی منظره زیبایه. درخت ها رو ببین، رنگ ماشین رو ببین، اتوبان رو ببین. یک تصویر رویایی شده. Europa Park. Schau mal. Wow. Die Bandai. Im Kreisverkehr abfahren auf Europaparkstraße. Nach 400 Metern erreichst du das Ziel. این باند به نام سیلوستره. اینج بچه سرمرگیش میشه.
نه رمش نخواد بسید شاید که بگیره وقتی مشتایی نه همه رو میتونی سفر اونمو آینتریت به نگاه روش بشه خود رو تراسر کن روش کجا موره نه نگاه کن داخل اروپا پارک شدیم دوستان نهایت ترجمه اینال دیگه این باندار رو ببینید دیگه 50 متر 100 متر ارتفاع با کله میایه پایین بعد میچرخه مار پیش میزنه اینجا دیگه هر کی مرد دیگه خونش کردن خودشه ها اینجا در هر باندی که سوار میشه قانون مقرراتش نوشته دیگه کس مسئولیت به عهده نمیگیره اینجا در ورودی اروپا پارک هست حال میرم داخل اروپا پارک بود جلوتر گیشه بلیط هم باید بلیط بگیریم بلیط یک روزه 65 یورویه و تا کل روز میتونی از اون بلیط استفاده کنی تمام این باندها رو میتونی سوار بشی بریم ببینیم چه خبر داره شهر ارواح آمدیم شهر ارواح مرده از قبل زنده شده داخلا ما را آورده داخل یک تونل انگار داخل قبر هستیم حدوداً 30-40 نفر داخل یک اتاق ده که لامپام خاموشه شبه شهر ارواح دیگه ما با خدا درست دارم انسان‌های عجیب و غریبه فقط داخل فیلم‌های خطرناک می‌بینی همچین تصویرها رو داخل فیلم‌های علمی تخیلی
قسمت فرانسوی زبانه. خان سلوستر اینجاست. دنمیه ببرید دنمی این سلوستر این باند یکی از خطرناکترین باندهای دیگه. این سوار بشیم. ماشینای مرسدس بنز که برای فرمول 1 استفاده میشه. مدل دیگه شه. باند از اینجا میره بالا. بعد با سرعت خیلی 80 یا 100 کیلومتر بر ساعت میآید پایین. Städterauchverbot in allen Wertebereichen und in unseren Attraktionen.
بریم آخرین باند را که مربوط پرتغالیا میشه سوار بشیم دیگه. هیجان خیلی رفته بالا، رنگ روح ما پرید. کارا برای یاسمین اینجا بالای اوروپا پارک هست دیگه. ما گرفتی برا گرفتی؟ میخوایی پیسا برو دیگه. این هم یک کشتیه که در زمان قدیم پرتغالیا به قاره های دیگه میرفتن سفر میکردن و کشورها رو مستعمره میکردن. این هم یکی از نمونه همون کشتی های قدیمی است. ما دیگه با پایان خط رسیدیم، خسته شدیم. دمدمای غروب دیگه کم کم آدم ها خسته کفته برمیگرده سمت خانه های خود دیگه. خلاص شده خیلی ها. امروز تعداد زیادی مردم هایی که اینجا بود فرانسوی بود. در کنار از او چی هست از همه کشورهای دیگه اروپایی میاد، خود آلمانیا، سوئیسیا، فرانسویا و مابقی کشورهای اروپایی اینجا آدم ها حضور داشت. چون فردا روز کاریه دیگه کم کم همه برمیگرده میره خانه های خود دیگه. ما الان باید 3 ساعت دیگه رانندگی کنیم تا بریم در برن برسیم.